بیا بخور. مریم بیدار شد؟ آره بیدار شد. اینهاش بیا دخترم. دخترم هنوز حاضر نشدی بری سر کار؟ نه مامان، با هم جون نداره. اگه میرفتی حالا هوات عوض میشد. اگه نمیخواد بره چرا مجبورش میکنی ریحانه؟ بذار خونه بمونه. برو صابونه درست کن. باشه الان میرم. راستی برای آبجی و سنا هم صابونه درست کنم. درست کن. احمد حالش چطوره؟ خیلی حالش بده. تموم شب و بیقرار بود. قرار نداشت. اصرار میکرد یه بار بیام و مریم رو ببرم پیشش. به نظر من دیگه درست نیست مریم بره پیشش. مریم میخوام ازت عذرخواهی کنم. احمد خیلی حالش بده. میخواد تو رو ببینه. یه بار، برای آخرین بار. بیا و ببینش. من پیشت التماس میکنم. یه بار بیا ببینش دخترم. خواهش میکنم. دارید چی کار میکنید آبجی؟ این کار رو نکنید. جمال مخالفت نکن. اون خیلی حالش بده. یه بار بذار مریم اونو ببینه. جمال ببین، من پیش تو التماس میکنم. مریم و یه بار بذار بره پیشش. اون خیلی حالش بده. خیلی بده. بذار بره جمال. خواهش میکنم. لطفاً. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.